کسی ما از این بچه چند دقیقه پیش سرمی یار و رفیق و همراز و همدم بود. مرا به یادم یک شعر انداخت، گفتم که همین شعر با شما هم شریک بسازم. میگه یاره که قدر ما را ندانست هیچ عیب نیست. یاره که قدر ما را ندانست هیچ عیب نیست. ماهی چو به خشکه رسد قدر آب داند. حالی بچه میگه او که دانست چی کرد؟ اینه خب سعی کنی ایش دیگه باز یک رقم ناجوانی و ناخراباتی نشه دیگه، باز گپ دیگه طرف نبر. به هر حال بیاییم که قدر یکی دیگه ما را بدانیم، دوستی و محبت و صمیمیت خود را بیشتر بسازیم. این عمر است که مگذره و مگذره و مگذره. هر کسی آمد نوبت خود گذران یا گذشتان رفت، با هم یک روز رفتنی هستیم. سلام و گزارش ویژه امروز ما خوش آمدیم. ما آمدیم سمت خیرخانه کابل. خیرخانه کابل یک بخش کلان و مشهور و مطرح است دیگه. اون خیرخانه سابق هم نیست. نام خدا بلند منزلا، جاهای مقبول. یک چیز دیگه می که میگن جای یا منطقه پیسه داران است، به خاطر از اینکه سابقا بود خانه‌های یک منزله بود. اما رفته چی شد؟ بلند منزله آباد شد، خانه ها نو شد، کسایی که پول و پیسه داشت کم یا زیاد مقصد آباد کرد. به هر حال خیرخانه یک منطقه بسیار کلان است. منتها اینی بخش، اینی جایی که من هستم مربوط به ناحیه 11 شهر کابل، امی کل منطقه خیرخانه میشم و این قسمت به نام حمام دوی قلعه نجارها میگن. نه از ما بسیار زیاد گله شد که فوق فقط یک دفعه که رفتی 5 سال دیگه گم هستی یک رقم. این امروز با وعده خود وفا کردیم، اومدیم که ببینیم چه تغییرات آمده، چه گپ ها از در این منطقه، کیها چه به گفتن دارن و چه حکایت میکنن از روز و روزگارشان. بسم الله گفته رفتیم. باش که ما بیایم از جیب دستت بند است. در کدام جیبت است؟ باش تو در کدام جیب است؟ مرا برو صدقه بیشی هر چی که دادی باز یک تاش دی 100 نفر دادی میگه بدر کم جال با خودش نمیاد. قرآن دیلا فقط که فهمیدی که بیشی با اوجه میگه من 5 سال 45 ساعتی برف بارید. چند دفعه برف پاک کردی؟ والا یک دفعه پاک کردم به تنهایی کل وامه. بله کلاپی هم هستی و بازود خونو کام میخوری. اینه ما چی بگویم دیگه؟ ما مجبور که کمپل بیایم گزارش تهیه کنیم. همین نظافت شهر خودمون باید نگاه کنیم. حسن؟ تو یا به شکت است. حسن این رقم اینجا تو دایی بغلک گرفتی خدا. یکی از بزرگترین گنجای مملکت ما. شما خوب است انشالله بخیر است. از خودت است. اگر تا خرخره از حرف پرم با کی بگویم این شهر پر از کور و کر و لال و نفهم است. در زمین سکوفه میکنند. نام خدا؟ سکوفه های هم زیاد خوب است. حالا آمدم یک دقیقه بابا چه کامرا روشن است. گفتی هم مردم ها روی تا خدا ببینه کم ما را با خبر بساز نه که بفهمیم. خب به هر حال روبروی همی حمام دوی قلعه نجارها ایستگاه است. یک چیزی را که من همیشه گفتیم در گزارش ها با این بچه هم شریک ساختیم همیشه همین بحث ها را هیچ نمیبینیم. این عکسکایشان از دمی جایی که مشخص شدنی است سالهای قبل به این طرف، اما خود ملی بسا نیست. حال چی وقت باشه که بخیر همین ملی بسا بیایی و بدن 20 روپه کجا شود که را خواهم 5 روپه و 10 روپه باشه که از یک سو اونم یک بوجی برون 4000 روپه شده. خب 20 روپه کجاست که آدم کرا بده؟ میای بخیر؟ خدا کنه که مثل گپای دیگه تو را نباشه. بخیر باشی. تو بیا کنم لالا را ببینم که مرا یک میوه هلاکت مانده نباشی.
قرار است ان شاء الله. صد خوب است، بخیر است، جانک جور است. یک کراچی میوه، دو کراچی میوه، سه کراچی میوه. اما یک تا آدمی که باشه و بخره هیچ دیگه ندیدم. چند دقیقه که ما اونجا استاد بودم هیچ متوجه نشد. نیست بازاران، نیست کاروبار، نیست مردم واسه توان یک بوجیار یک پیپروغن نداره. چی برسه که به میوه که بیادر میوه بخره. این حال بیادر وضعیت مردم خرابه. ما بیکار بیادر بیکار شدن چی فایده از دخانه. مقصد میگردی که روز تیر شود. روز تیر شود، روز بیکار شود. بیادر دیگه کدام چاره بر ما نمانده. حالا یک چیز دیگه، حالا خیلی اقتصادا ضعیف، پیسام نه. حالا اینی که نمیخرن خوب، اما چی را میخرن که مورا بیاری علی من حساب بیافم. والا کاروبار از نگاه تکسیونی بگویی، کراچیونی بگویی، دکانداری بگویی، می هر کاروباری که بگویی فعلا بسیار ضعیفه. تا اندازه ضعیف است فکر کنی که بیادری سعی که امروز تیر شده نه. خاطر که بیادری سعی که نمونده بس توان مردم نیست و قدر که بگیرن. این حال بیادر یار روز که بیاری و نخرن و پس ببری تاوان کنی، بجای از که فایده کنی، این طرف بیایی نقص کنی، در خانه منتظر هستن که اینا رفته بیادر مردکه یک چیز میاره دیگه الله خب. او گپت صحیح است. او گپت صحیح است بیادر این حال گپ به است که دم خانه ششتن مزه نمیده. مرد میگه به بیرون جور شده نه به خانه. تو صرف دیگه همه خواستی که از خانه بیرون باشی، پشت پیسه خو نامدی. پشت پیسه کلی ما شما پشت پیسه فایلش کنیم. مگه نیست. که نیست نامدی دیگه. نیست دیگه بیادر برآمدین که بیادر امید به خدا کردین که یک چیزی نه یک چیزی به دست ما بیاید. مگه میشه که ما شما مرد هستیم، مرد به بیرون نه به خانه. ما برایم توکل به خدا میکنیم 10 روپیه 20 روپیه 100 روپیه 200 روپیه که پیدا میشه روزی حلال خلاص بیادری است که میرسه ما بخیر باشی. حالی گپ یک طرف. چی است از خودت؟ از ما انار است. انار است جان. خال از کیلا نیست که حال کیلا میخرید. این حالا کیلا در خدمت دیگه چی میگی تو؟ حالاقی است تو نیست. کلش ارتش در خدمت است. هر چیزی که کراچه کش از خودت است. کلش بیادری است که اندیوالاس است خودت. اندیوالاس جان. خب بگی خی آل دسلاف کردن نکردن. شکر خدا دسلاف کرده. خب دلم جمع باشه. خی بگی خیر یک درجن کیلا به ما مت یک درجن میتی نیم درجن میتی یک دو دانه بخوری. بس کراچی در خدمت تا یک درجن نمیگی. نه باش که من بخرم کمی دیگه ببینه که کمک بخرن که به شما میشوه و او میوه بخورن حالا تا گای شما آورده برین بیادر پس ببرین نخره کسی. والا دیگه چاره نیست دیگه چی. اینه بارا علی کیله کجا است؟ کیله ایران است. درجن چنده؟ این درجن فکر کنم یک سیر پا تمام شده. یک سیر پا تمام شده. دیگه خیلی یک درجن میتونی یک درجن بده. یک درجن کلش هم میگیری. یک درجن من پیسه میتم یک درجن بازم بچه‌ها رو که در موتور روان کنه. نه دیگه باز خفه یک درجن از طرف ما به تو ده. نه باز خفه میشم. نه باز او رقم مزه نمیده. نه پیسه تا که در جیب نمونی با مزه نمیده مرا. نه تو باش کال پیسام نیست. برو خوب شد که بیادر. از دست از این بچه من کجا پیسه میمونه در جیبم. من فقط دم صبح که میایم مرا بیار پیسه کیلا را بیا. باش که ما بیایم از جیب دستت بند است. در کدام جیبت است؟ باش تو در کدام جیب است؟ مرا تو سالای نمت کدی. هم کلش پیسای ماست کجاست؟ بگی حال 50 دیگه را که مفته کال. یک 110 اینی هم 130. ما ایربانی میشه که بازدگام کار میشه. بگی قربان سرت. امیر یک نفر بده که مدارک ما تسلیم کنه ما رفتم با مان خدا. شکر به جور هستی. یه دقیقه دیدم. قربان سرت شم. خدا مهربان است. بخیر باشی. همونجا روانش کو. بسیار زیاد تشکر. کاکا مانده نباشی. قرار است ان شاء الله. جان جور است. کیلا خریدم. بخیر نوش جان نوش. بر تا میتونم خریدم. نوش جان. جدی میارد میگم. بخیر باشی میفهم. مسئله سلای سرسری نیست. میفهم. فوق کاکگی داریم شکر ماشاءالله گرفتیم. شکر کاکا هستی ماشاءالله. جور هستی؟ شکر. خانه هم اینجاست؟ خانه 315. 315. کار بار است من این طرف. بله ها تو خب تو بیا خیام موجه بریم دقیقه قصه کنیم تو مایده باش که اینجا هم یک گپ داره. اینجا گپش است که این منطقه را منطقه پیسه دارا میگن. والا پیسه دارا منطقه پیسه دارا که پیسه دارا خودش رفت. یعنی اونو طرفش منطقه پیسه داراست. شاید باشه منطقه پیسه دارایی پیسه دارایی کم است. کم است کلش رفت خارج. کلش رفت خارج؟ خیال تاکسی را کی آوردی؟ تاکسی را آوردم خدا خو مهربان است. این خودت دیگه خودم. باز ما خو موتر داریم. خیر است
مثال قایق رو در تاکسی هم میری مشکل نیست. دو نرفتی بگو یکی دیگه میره. یکی دیگه خدا خو مهربانه. همین تاکسیرانا را که میبینم بازم یک اب یادم میاد که میگم حالت اول میشینن که باز پایان شد میگه چند شد یا اول همی داوارا میکنه باز میگه برو بخیر. بسیار مردمای خوب هستن که میشینه کرام را گم نمیزنه میشینه بازو کده کرا خوبش میکنه. با بسیار مردم هست که جگره میکنن. خب یعنی از اون رقمیاش که یک ذره یک پیسه دبل میدادن نه از ما مانده کسی مانده شکر مانده یگان تلفنکی هم داری تلفنکی دارم شکر ماشاءالله از خدای خود بسیار مشترکای دست دارم مشتری خب قربان ماشاءالله دارم خیلی مشتری دارم همین تاکسیرانا دمی هر بخش کار آدمای یک ذره یک ظالم هم از آدمای خوب هم از کلا یک رقم نیست کلا یک رقم نیست هم یک تعداد میگه بیشی هر چی که دادی باز پایان کشیدی 100 رو دادی میگه کمه کم است که 100 رو داد میگه کم است کوشش میکنه که دقیق خود پیچا نمیره باش که پیچایی زیاد میگیره آقا گپ دینن باز وقتی که حالا اونم ما خیلی چرا میگن که بیادر برو صدقه بیشی هر چی که دادی باز یک تاش دی 100 رو دادی میگه بیادر کم جال با خوب بیشتر ها؟ ای نه تو بیا کالا اینا میگم روشن شم اون باشی قرارش انشالله جان جورت همین گفت بگو روشن بساز با ما روشن گفت اولی لفرای بیلا فرات که فهمیدی که بیشی با اوجه بگه برای پیسه این موضوع نیست موضوعی است که هدف عزیز است که مشتری برخورد جلب کنی مشتری جلب کردن برخورد یک توجه خاص میخواد که باید بگم چه قسم توجه از برخورد جلب کنی مثلا می آدم از بعد فهمید یک تو اومدی از اینجا میگی میرم بعد وزیر اکبر خان وزیر اکبر خان میرم تو میگی چند میگه برادر بیش هر چی که دادی بیش که هر چی که دادی وقتی که تو را اینجا داخل موتر ششتی حرکت کرد رفت باز وزیر اکبر خان که رسید میگی چند بدمت میگه 2.5 ساعت بعد 2.5 ساعت کرایه نمیشه برادر 200 روپیه کرایه میشه 2.5 ساعت روپیه کرایه میشه این یک خاصیت ها را مردم داره حالا یعنی امی اصل گپ شما تاکسیرانا هستین نه اصل گپ خود گپ تو صحیح است مثلا ما از پدر کلان تاکسیوان نبودیم من خود من از ژورنالیسم فارغ هستم یک سال مستری کردیم در دعوت از رادیو تلویزیون فارغ هستم پانتون کابل سال 1393 دیگه حال شرایط آمده روزگار آمده و خاطر این شرایط مجبور است یک تب تلاش بر فامیل خود پیدا بکنیم ما اون محترم از کلاه تاکسی این همینجا آمدیم به خاطر این کوچه به خاطر این شفخانه به خاطر یک مشتری مبره از اینجا تا یک جای دیگه انتقالش بدیم دیگه مجبور است به خاطر روزگار نفقه شب و روز خود به یک تب تلاش کنم ما سخت متاثر میشم وقتی این گپا را میشنوم باز اینا ببینین میگم یگان وقت میگم خنده سر من نمیره بله اینو ببینین نق خنده کردیم بله ولی یک هموطن ما را میبینیم که مثلا 12 سال مکتب خوان 4 سال ژورنالیسم خوان دیگه هم یک سال مشتری کردم دیگه دوام دادن نتونستم به خاطر از اینکه چون اقتصاد ما نتونستم از اون اقتصادی که داشتم مادر فهمید مستری خود پیش برم رسیدگی کردن نتونست یک سال مستری هم خوان بعد از اون مان حال تاکسیرانی میکنه خب از یک لحاظ نمیتونیم بگویم کار تاکسیرانی یک کار بسیار باعزت با ابرو یک مسافر رساندن هم ثواب هم خرما بسیار یک کار پاک ستره خوب باعزت اما باز ایش دیگه منصفانه نیست عادلانه نیست که مثلا تو تحصیل بکنی باز بیایی در پشت جلو بشینی و هر طرف بری یعنی کارهای بهتر ازی هم باید باشه مثلا در رشته خود یا اون طرف خلاف رشته یک کاری که مثلا کار رسمی ولی من متاثر شدم خیر باشه به هر حال خیر است ما خب به این خوش هستیم که بدر وطن ما دی وطن اگه تاکسیوانی میکنیم اگه دیخانی میکنیم اگه بدر بدون شک که این گپا هایپ نیست ما یک چیز به نام صبر میگیم صبر بهترین بحر کلان داره بحر خودش نمی شیرینی را داره صبر میکنیم توکل به الله روزی که برای مردم بر دولت ضرورت شدیم بعد از اون میریم بدر براشون کار میکنیم ما خو نه کدام گفته اگام تو قلوردی داشتیم نه کدام تانگ توپ داشتیم صرف به خاطر نمی که ما به وطن درس خواندیم در وطن زحمت کشیدیم به وطن خدمت بکنیم هدف ما خدمت کردن است ما این نمیال بدر این تاکسی از بدر فهمید برای ما 20000 یا 15000 ماش بده من میرم براشون کار میکنم صبح تا دیگر چیزی که مسلک خودم چیزی که مختیم نمره براشون فهمیدی براشون به کار میبرم اما حال مجبور هستیم به خاطر نفقه اولاد خود به خاطر شب و روز خود بدر عقلمندان پیدا کنیم اگر دیخانی است اگر غریب کاری است اگر مزدور کاری است ما مجبور هستم او جای او ژورنالیسم ماستری از جایش میمونم
هدف ما است که بعدا فهمیدی شب روز ما بچلا. شرایط اقتصادی بسیار بعدا بحران بسیار وخیم آمده که در وطن ما بسیار وانه بر خودتان معلوم است که اگر در سرک هم بیدی، اگر در بیرون هم میری بعدا فهمیدی مشکلات اقتصادی ما شما داریم. بسیار تشکر. من شخصا بسیار شکر میکشم از خدای خود بسیار راضی هستم. یک راضی تو بسید 20 سال از من تاکسی وانی میکنم. شکر که راضی هستی. شکر میکشم که شب ما عید از روزم برا. شکر الهی شکر. هزار بار شکر. به هر حال اینجا صاحب شای بیخی تیار دارید بخیر معترض مشکل جای میره چیزی کار است ما در خدمت مشکل نیست. با عزت باش. مرا میگی یگان وقت نه میگه چرا پیشانی ترش است. پیشانیم ترش نیست ولی گاهی وقت آدم ناراحت میشه. حالی ده کی پاسخ میگه نه؟ ده دیگه کشورها درس میخوانن میرن به طرف تحصیلات عالی. 4 سال پانتون خواندن کار ساده است. پیسه کار داره نداره، بیخوابی کار داره نداره، زحمت کار داره نداره. باز وقت خلاص کنی دیگه بیا یک کار ساده و یک کار شاقه دیگه. روشن از کامرا مانده نباشی. خوب است ان شاء الله. این مانده نباشی تصویری است. قربانت بخیر باشی. خود خوب است. طرفای خیراتی است. گفت ناراحت هستی؟ نه دلم بود بگم که این انرژی را من میمانم که در گزارش اگر نه دیگه وقت انرژی خلاص است. نه معلوم میشه زمین راه دور مردم حتما خدا ناسه که از چیز گفتم میگم بسیار ناراض معلوم میشدی تو خوردم تو یک بار ببینم. خوب است ان شاء الله. صحت خوب است. روزای سرد زمستان است چیز کم شیمگی و چیز مریضی کای فصلی یک ذره کم شیمه و کم قوت ما ساخته. والا دیگه یک چند روز میشه یک ذره هوا گرم شده نه امی چله خوش که گفتم و سفیدا خلاص شد یک ذره هوا سرد شد اگر نه بسیار هوا سرد بود. همون نلای خانه دیگه جنجالا سر بیکارای خانه می باشه دیگه. همون گپ از نلا را تا یک زده بود و بچه نه در بعض مناطق کابل این یک مشکل است. باز ما سر کوتل خیرخانه میشینیم دیگه سالنگ دوم است. کوتل خیرخانه خب بلند است. بلند است نسبت به جای کابل هم شمال زیاد و هم برف زیاد میشینه. والا زیاد شده بود تقریبا یک 40 سانتی شده بود. 40-45 سانتی برف بود. چند دفعه برف پاک کردی؟ والا یک دفعه پاک کردم به تنهایی کل وامه. بله. باز چی دادند بعد از برف پاکی؟ امو اواسارگایی که خورد بودیم کلانا میخوردن امو چاوه و لتی و امو بود. ویژه که والا یادم که قصرها گپ میزنه چاوه و لتی خوردم. من رو دیدین که همیشه تعریف میکنم از چاوه و لتی. مرا سال یک دفعه میتم. سال یک دفعه. نه خب ماشاءالله خودت دگشت هستی دیگه برف پاکی نخود کنی یا میکنی؟ والا نه حالا از برفاکی بیغم هستیم تا طرفای قریه که میریم باز اون طرفا یگان وقت از شوق بالا میشم یگان ذره چی میکنم میگم باش که کمک ورزش هست مگم زیادش باز از یک ورزش بالا میپره یک کار میشه دیگه جو میکنه دیگه. بله قربان خوشحال شدم از دیدن. بخیر باشی. مصروف درس هستیم از انگلیسی میخونم دیگه. برنامه خودت ما یک 4 ماه میشه از پاکستان آمدیم. پاکستان زندگی میکنی؟ امی هر برنامه خودت بالخصوص برنامه رمضانی که پلی میکردی ما خو خیر مادر پیچ سفید ما بودم همراه مادرم 2 نفر زندگی میکردیم. فقط این ساعت 6 بجه میشد میگفت بچه حفیظ بگیر خلاص. اما قدوست تام داره که هیچ پرسان نکو که رفتی از طرف من دوستای شب بوس بسر چشم بگو مام بچه هستم برش بگو بسیار دوست دارم همچنان خودم که فقط برای ما دعا بکنم. قربانت سلامت بخیر باشی. خوشحال شدم از دیدن. سلامت. یک عکس هم رایت میگیرم یک پیامو خوردم دارم. پیامم بگو عکس. فقط پیام نمیست که بی درس رسیدن به هر هدف رسیدن به هر جای زندگی فقط درس. اول دین دوم درس تحصیل. هیچ دیگه ضرورت به خارج نیست. خب کسی که مثلا مسلمان فامیلایش هست اون چیزا نمیگم. خب بعضیا که مثلا مشکلات شخصی دارن فامیلی است خیر مگم از شوق زندگی کردن از شوق زندگی کردن فقط همینجا مزه میده. درس تحصیل ان شاء الله راهش هر جایی که باشه هر حکومتی که باشه راه خود نه از دست میده و نه چیزی است که کسی با سوار روز افسوس شه بخوره. یک روز نه یک روز به درد انسان میخوره. شما جوانای وطن هزار بار شکر. بخیر سلامت. فقط یک عکس میگیرم. مهربانی این بزرگی خودت نشان میده. قربان بخیر باش. باش که عکس یادگاری هم میگیریم. قربان سرت شم. با درازی بگیر. نه نام خدا تگره است.
چیز امر خدمت باشه و ما سرفراز چی باشید. کنیم؟ بسیار جای تشکر. صبح نان و چاش میمان ما میشه یک جای بریم. به خدا میفهم کسایی را کدش مصاحبه میکنی خود چیزی نمیگیری. خب بازم یک یادآوری خود کردیم. قربان محبتت شم. این استاد شدنت، صحبت کردنت هزار رقم پیام داره. محبت است، صمیمیت است. ما افغانایی که دیگه ما را دوست داریم. پیامت برای جوانای ما میگی کم کمک اینمی فرهنگ نهادی نشوه. یکی به دیگه ما بگوییم، یاد بگیریم، پیام و بدیم. چیزی که قدر وطندار خودمون میاد چیزی است که آدم مسافر شود. دمی خود افغانستان تا ولایات بره آدم پشت دوست خیر پیش دشمن دق میشه. از این خاطر میگن دوری و دوستی. دوری و دوستی بله. وقت نمیگیرم مزاحم خوش میکنم. ملایم بسیار زیاد تشکر. با امان خدا. خب جان بیا سلام. ساعت شما دشاو میپریدیم در روز پایین. دشاو میپریدی چی کردی؟ اومد تو خدا پیچاندی. حالا خب امروز هفته 20 تا قربانم چه یخ زدیم یخ زدی تا کجا بودی که یخ زدی تا؟ بودیم در میگرد گوشات کلاب رفته بودیم. آه کلاب چی میری؟ کلاب بوکس. شک بس والله کلابی هم هستی و بازود خونو کام میخوری. این ما چی بگم دیگه ما مجبور که کمپل بهم گزارش تای کنم. ها؟ نباید خونو بخوری. حالا خونه که هست دیگه. سلام سرت چم. خوب هستی؟ شکر بخیر و سلام. از دیدن بسیار خوش شدم. یک شعر داشتم. بگو ما در خدمت. میگه چون که پای سودشان آید میان در فروش آدمی از تاجران تاجرترن. باز شما دیگه بگوین دربارش. بسیار تشکر. خیر. بسیار تشکر. با عزت باشی. با امان خدا. همیشه باید از اینمی آدم قدردانی بکنه. اینمی کسایی که لباسای نارنجی پوشیدن یا این دستای از یاز بوسیدن است. به قدر یا برای ما با ارزش هستن. مانده نباشی. خوب هستی؟ صحتت خوب است؟ جانک جورا کلگی خوب است ان شاء الله. شکر پز خدا. قربانت. حالا نزدیک چاشت است. چطور که ناوخت شده یا دمی تایم میاین؟ نه صبحکی جارو کرد گولای تا اینجا جارو کردیم باز تا 12 بجه می باشیم 12 بجه میریم نان خوردن نماز خواندن 1 بجه بعد پس کار شروع میکنیم. والله این ما تو یک سره دیگه این جاروس و فقط پاک کردن است. این ما پرتو هر چیز تو پرتو بچه هر چیز او پرتو از همین خود شروع کنیم دیگه. شما بیاین به خاطر که وظیفه تان است دیگه ما هر چیزی که دستر سرک انداختیم شما بیاین پاک کنیم. وظیفه است چطور کنیم؟ همین دیگه راه حل نداریم. ایره کدره گفتم. خیلیش گپی نیست. نه او تو نمیشه. ولی تو خو وظیفه هست. وظیفه تویی است که در اونو جایی که در جای میگم اونو زباله‌دانی که اونجا باشه اونو رو انتقال بدی. یک جایی که مثلا شمال میشه یک چیز میشه یک چیز یک برگ درخت یک چیز سر سرک بینی چیزا دیگه. ایتا نیست که جوسه خوردیم پرتیم آب معدنی خوردیم پرتیم هر چیز این خود درست نیست. خوب نیست راه خدا می نیست شریعت رو قبول نمیکنه. یک تا یک پیام بده به وطندارا که چی باید بکنن که تمی شما وطندارا هم وطن تنها شلولی کابل پاک نمیتونه تا که عموم برادرای افغانستان کلش نباشه دست به دست هم بتن هم شهر پاک میشم کار پیش میدن. اینمی چیز به مردم دارن که همه خدمت ما میکنیم همه خواهم پولی ما همکار باشن. همکار باشن تنها به شما نمیشه. ایت نیست که ما فقط هم داخته بریم شما به پاک کرده برید خود نمیشه دیگه. نه خود چی کنم مردم است من راز بسیاری مردم است من راز بسیاری است جمع میکنه میبرد از زغالدانی من رازه هر رقم مردم است جنگل است. در مجموع گفته نمیتونیم یک تعداد با فرهنگ است یک تعداد بی فرهنگ نه کم فرهنگ بگیم. این تو بگیم به نمیگیم که باز کدام گپ دیگه در پای ما نشه. نه گپی نمیشه بزرگ آرام باشید. خدا خیرتان بده. عزت باشید. بسیار تشکر. ماندن باشید بیادر. وقت بخیر. خیلی خوب هستید. سلامت خوب است. سلامت باشید. خوش استایل. خوش چهره. سلامت. اندام پر. همین اندام ما چطور است؟ نام خدا دیگه فتنسی است اندام خود. من میگم یک ذره از ما خلر شدگی است چاق نشه بلر میکنه. من میگم یک ذره چاق شو میینی بچه یک روز روغن دنبال که جگر چیزا مرا میتم میگه یک ذره یک جان بگیری. فایده داره برای هوای سر بسیار خوب است. ان شاء الله خوب است استعداد خوب است وقت بخیر میگذره. قربان لطفت سلامت باشید. تشکر. امیری ششته بودم یک بار دیدم شما را مصروف بودین باز یکی از دوستا از امیری گفت لالا یک بار برو خیر مصاحبه کن. گفتم بیایم گپ خودت تخمه کنم هرچند همراه حفیظ جان یکی دو بار پیشم یکی لیسه مریم یک چند وقت پیش با شما دیدیم آشنایی پیدا کردیم پغمان دیگه خدا را شکر که باز هم صحت سلامت سرفراز باشی بخیر باشی کار بار است ان شاء الله. بله چون بخش کمپانی دوا هست مدیریت امور پیش میبره. این حالی که کار دوا را میکنین به ما بگو فعلا نمی وطن ما از کجاها دوا میآید و یکی همیشه میگیم کیفیت نیست
کیفیت نیست نری پشت سر. دقیقاً لاله کیفیت نیست. در عموم در وطن ما خو فعلا الحمدلله که خود وطن پیشرفت کرده، کمپانی‌های افغانی هم به فعالیت شروع کرده که رو به ترقی است. در وقت میشه که پاکستانی در عموم رند بود در بازار، فعلا هم هست نسبتاً که شارد شده باز نظر به بعضی مشکلات کشور و حسابای سیاسی. دیگه در عموم دوا فعلا هندی است، بنگلادشی، ترکی و افغانی که فعلا افغانی رو به ترقی و پیشرفت است. افغانی در مجموع است یا کم است؟ چقدر از کیفیتش؟ اوایل کم بود لاله حفیظ، فعلا خوب است، رو به پیشرفت هم شده و زیاد هم شده رفته. انشالله که خوب شود که دیگه حالا ما چی کنیم دوای بیرونه، هم دقیق اون طرف مسئله قیمت آوردن و قیمت فروختن اینجا سر ما و هم از خود ما باشه، از خود از جیب ما در جیب ما باید خود کفایی برسه. نظر نیک و پیشنهاد خوبی بوده که این کار شروع شده و فعالیت شروع کرده کمپانی‌های افغانی. شخصا خودم هم فعلا در یکی از کمپانی‌های وطنی وظیفه پیش میبرم، 2 ماه یا 3 ماه میشه. پیش از او پاکستانی بود و بعضی بخشای دیگر بود. ان شاء الله یک روز دیگه مصاحبه بکنیم بگویید دیگه دواز بیرون نمی از وطن است. ان شاء الله. سرفراز خیلی خرسند شدم از دیدن. همچنان با مان خدا بخیر باشید. بسیار تشکر. ما یک بار در ما بسیار شفا باشه. بخیر باشین. نظر دمی گزارشی که شما تهیه کردید و خاطر شاروالی واقعیت ما خودم یک دلیور هستم، هم سینماگر. دیگه وقتی که پشت یک موتر میریم میبینیم که از او قطی سوپ هم اندازن، همین نوشابه را میخورن مندازن، باز سر از او دیگه موتر تیر میشن. این کارا لاغر ساخته باور کن. ما صرف به این خاطر مداخله کردیم در این مصاحبه خود. دلم درد میکنه واقعا. چندین جای ما خودم پایین شدیم یا کسی که تمام بوده ما گفتم بوتلا رو بالا کنیم که در یک جای پرتیم. این خود یک جای بند میشنی و مردم خود خواهش میکنم که در موتر میشینه مور نگاه کن خیر در کلاسیکک یک جایی که جنگلدانی بود شاروالی برای ما مانده اونجا برای خالی کنه، اونجا برش پرتی که نه جوی بند شوه نه با کارمندای شاروالی مشکل پیدا شوه. همین نظافت شهر خودمون باید نگاه کنیم. ای قربانک شام گپ که از دل میخیزه و دل میشینه خو اینا حالا کوکی میگه از این گوش رفت از اون گوش برآمدم اون یک تعداد کم مرکب. ما یک علاقمند خودتون بودم چندین جا گزارش دادیم، همین گزارش صندلی رو کشش بودیم، صندلی رو تو 4 ماه از خودی و بسیار اشتهای خوب نوش جانت مزه کرد نکرد بسیار. من خودم کیف کردم دیگه. میشه بیادر که دم صندلی در آورده بود بسیار دلچسب بود. من گفتم بعد از صندلی ما باید که حفیظ جان بعد ملاقات کنیم. من تصادفی ما میرفتم وزارت صحت بودیم و دلیورا رخصت کردم، گفتم یک مصاحبه میکنم بعد من میادم موترای کرایی. از جمع خودم ماندی. از جمع خودم ماندیم. موفق سر بلند باشید. شفا جان گپ یک مانده باشه. بخیر باشه. با مان خدا. جانک جور است. قربان سر. خوشحال شدم. چیزی گپ از بگفتن؟ همین خوش شدم که خودتان دیدم که برنامه تان تعقیب میکنم که از دل مردم میگین دیگه به خاطر مشکلات مردم رو بیان میکنید. دیگه همین خوش شدم که خودتان دیدم دیگه زیاد مشتاق بودم گفتم خودتان دیدار با عزت باشیم. ما بسیار زیاد خوش شدم از دیدن. من چرا سرفراز باشید. بسیار تشکر. با مان خدا. میشه تاکسی مهربانی. خب اینم یک سم میگیریم که باز بسیار گپا داریم که اصل گپا اینجا مانده در گزارش که باز مرا بخیر باشید. بسیار تشکر. سرفراز باشید. همچنان بخیر باشید. بسیار زیاد تشکر. ببخشی که صحبتای تو در اونجا قطع کردم. اول نام تو بگم. امران جان هستم. امران جان چقدر خوب خدا جان میگه. ما همیشه گفتیم اول خدا جان میگه بازدگار جان گفته بود. خب آدم تفخش هستین میگم. همیشه تو تبت خوش باشه. امران کمره در خدمتت. چیزی گپ هست؟ حفیظ دیگه خوش شدیم دیدیمتون. بخیر باشین. چیزی امر خدمت اگه باشه همون تو گفتم یک ملاقات کنیم. با عزت باش. چیزی امر خدمت. برو قربانک شب. برو با عزت باشی. مانده نباشی. خوب هستی؟ قرار است ان شاء الله جور هستی؟ بخیر هستی؟ قربان سرت. یک بایسکل ناوسو چه داری یا بچه؟ یک بایسکل ما را خود دزور دیره گرفتیم به خاطر همین درس خواندن چیزا. پیداش نکردی؟ نه دیگه از پشت کورس دز برده شده دیگه گفتیم توکلش به الله. السلام علیکم. ماندن باشی. میمونا رو آوردی. میمونا رو بگم اینجا باشه. نمیجا باشه چور نخورین که حالا میبینیم تا. خب گفتیم بیا دیگه توکل به الله با در روز آخرت باز خیر است.
بگونجا خواهد من میبینیم میبینین دیگه. خب قربان نکتم. خوشحال شدم از دیدنت. خیر باشه. او هم حتما مجبور بوده. دیگه خیر مشکلات. حالا اگه مجبور است زی میکنه خب نباید بکنه. یک شعر میگفتم بسم الله الرحمن الرحیم. علم دانش افتخار مردم دانا بود، با قلم کوتاه سازد قامت شمشیر را، غرق وحدت باش اگر آسوده خواهید زیستن، ماهیان را هرچی بسن غیر دریا آتش است. پرتو پایت این طرف پرتو بالاش سرزین بالاش سرزین تو پایدلش بلند کو ایجا بلند کو دیگه تو بایسکل چه رقم میره ها چه رقم میره ما را بگو برو داوود خب برو میگم بایسکل چه رقم میره قرار طرف مزایل داره خو یعنی بدوان برو دیگه بخیر بری ماندن باشی میمونا ماندن باشی ماندن اوه آی نام خدا باش که تماش کنیم که من خب از قطر کس روی ماچی میکنم کدام رقم نشه مریض شوین. سلام علیکم اود است های بیشک سلام علیکم صبح بخیر. ایت استاد شوین که کلتون مقبول معلوم شوین. بیاین آفرین اینمی چرا بیاری جا قربانه کت شم آی نام خدا انت سعی میکنه زیر آی نکو ایتو بیشک. نام چی است؟ اشلا آفرین. نام تو چی است؟ حسن. نام خودت؟ مکه. نام خودت؟ اخشه. نام خودت؟ خورستی؟ نام که چیست؟ ایلی بیشک نام خدا. نام تو چیست؟ باشی. نام خودت؟ هدیه. آفرین نام خدا هدیه دیگه از کلش کردم نام خدا قرار قطارک شوین دیگه تو قطارک شوین که باز اگه نه چی میشه ای تو دی بغل ما بیا اینم تو اینجا آفرین. خوب هستین؟ بله. بلند بگوین دیگه خوب هستین؟ بله. آفرین جور هستین؟ بله. حالا کی تحفه داره برای ما؟ کی تحفه داره؟ من. تو تحفه داری؟ آفرین بخوان تحفه تا. بسم الله الرحمن الرحیم. بلشتان جیب تبتی عربی لحبی و طب مغنى الملوم وما كسب وما سيصل نارا تتلم وراتو حمالة الهدف في جيدها حبل من مسد. آفرین حسن؟ تو بشکت از حسن این رقم اینجا تو دایی بغلک گرفتی خدا تو هم تحفه داری بر ما بخواه نه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آفرین نام خدا ماشاءالله. خب دیگه کی تحفه داره؟ مبشر خوب هستی؟ جان جور است؟ بخیر هستی؟ چی تحفه داری مبشر بگو دیگه تحفه تا بخوان. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آفرین نام خدا دیگه اعوذ بالله و بسم الله یادت نرسه ایست؟ قبول است؟ آفرین. این حاله یاد نداره؟ خب هدیه کدام چیزی گفتنی داری؟ آفرین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. آفرین نام خدا ماشاءالله با کلتان طرف کامرا سعی کنین اون طرف بای کنین این هم تو دیگه برین خدا حافظ کلتان. اوی که اینک چقدر مقبول است تو یه دفعه سعی که از این اینک طرف تو سعی کن آفرین برین دیگه خدا حافظتان بای کو طرف بای کو کامرا برین دیگه برین خدا حافظتان برین خدا حافظتان. بسیار زیاد تشکر با امان خدا حافظ نگهدارتان. مانده نباشی بیادر خبریست انشالله جور هستین بخیر هستین خیرتیست
کلگی جور است و امی از طرف ما تو بگو که ما آوردن اونو جب بچه نه نام بختیم هیچ امکان نداره با عزت باشی بسیار زیاد تشکر خدا کم نکنه کدامتون انرژی میخورین بچه بگیرین بگیرین السلام علیکم ماندن باشی بیادر اینی بیادرم انرژی آوردم موتر برم اونو هم آورد کدامتون میخوری؟ حالا بگو بچه بگی ما بگی دیگه بگی خیلی به او بده که نمیخوری درست لاله خوب است انشالله جور است یکی از بزرگترین گنجای مملکت ما شما خوب است انشالله بخیر است از خودت است فامیلا ما خوب است بسیار تشکر اول خب ما تشکری میکنیم از اینکه این برادرم برای ما اونجا انرژی آورد محبت کرد آمد پیش ما ما دیگه ما یک رقم میشیم کتی رقم محبت ها خدا کنه که ما این محبت ها رو نگاه کرده بودیم حقیقتش اگر پرسان کنی حفیظ جان هر چقدر برای شما مردم دست شما رو بگیرن بازم کم است چون که شما یکی از شخصای هستین که بیشتر به مردم افغانستان توجه میکنه یکی از دلایل شرمی است که باید بیشترتر توجه به خود شما صورت بگیره چرا که شما نمیفهمم کدام معاش گزافی دارین یا ندارین لیکن با وجود از اون سر پای ماشاءالله استاده هستید هزار بار شکر هزار بار شکر به هر حالتش باید شکر بکشیم نامتونم نگفتیم اسم محمد پویا است حفیظ جان احمد پویا بله بشک چه خوب نام متفاوت خودت با عزت باشی از این منطقه هستی بله حفیظ جان خندم کوچه لیسی مریم میشنیم خب اینجا حمام دوی قلعه نجارها بله حمام دوی قلعه نجارها اومدیم ببینیم که از این حمام چیش مانده چیش نمانده حالا حقیقتش حفیظ جان یه حمام خیلی از قدیم از که تقریبا 45 سال 50 سال میشه که از این ساخته شده یکی از قدیمی ترین حمام همی است بسیار سابقه خواهد بله سابقه چیش مانده بله بسیار خوشحال شدم از دیدن حفیظ جان امر خدمت گپ پیام همون شعر است که میگه تا خرخره از حرف پرم با کی بگویم این شهر پر از کور و کر و لال و نفهم است دیگه امید که خودت هم جور صحتمند باشی اگر اجازه هست که شما گرفتین دیگه که هدف باشه باز نوشته کنین در پایین ویدیو هر چقدر که بگوییم بازم هنوزم کم است با عزت باشید اگر یک بگیریم یک تاکسی یادگاری هم بگیریم چاش هست که ویژن سرفراز باشی بسیار زیاد تشکر با عزت باشی کاکا مانده نباشی السلام علیکم چی حال داری خوب هستی لالا جان بخیر صحتمند جانک جوره چطور چرت میزنی دست زیر لاشه اونو سوسایی میکنی مرا جگر خون میسازی شما را که میبینیم ما عزت میبرم شکر که شما را دوست هستک بازم اول از وطن ما را میگیرین از خور غریب میگیرین قربان محبت وظیفه ماست قربان شما سر شما بسیار یک تاج طلایی در سر ما می باشه که شما دوستا رو میبینیم بیادر میین از خور غریب بیادر اولش میگیریم ما سر شما شکرگزار است خدا کمت نکنه قربان چی کردی امروز والا برام توکل به خدا امی نماز صبح میشه به قدرت رب العالمین خداوند جل جلاله ما و شما به ملائکه امر میکنه میگه برین روزای بنده مرا بتین باز به ملائکه تقسیم میکنه خداوند جل جلاله میگه برین برای هر ملائک به وقت وادیش داده میره باز میبینه که سر ملائکه که میرسه از این نفر که وقت وادیش که پورا میباشه پسگشت میشه ملائکه کلا غمگین میباشه جگرخون میاد رب العالمین میگه چرا تو پسگشت شدی میگه یا الله بزرگ دیگه روزی از او قطع شده بود دیگه روزی از او نمیشه داده از این خاطر پسگشت شده بود از دیگه رو تقسیمات کرد میگه تقسیمات کرد یا کم یا زیاد از خدای خود ما شما شکرگزار باشیم از این بدتریش توبه به میال خدا ما شما شکرگزار باشیم ما به شکت است خوش آمد که قناعت کردی اما انرژی را بیار از پیش از این بچه بگی انرژی را بخو خود نوشک جان قربان سرت شو ایران بخو قربان چم جانم است ایران بخو ما یک چیز دیگه هم خرچی بتم قربان چم خداوند نشرمانه تا خداوند دین دنیای تا ایران در جیبت بان اما تو خپ چوپ قربانت شم جانم است جانم است قربان بیا خیر باشه خیر میگه یار زنده صحبت باقی بخیر باشی بود کسبم داشتیم دیدیم که بیادر کسب خودم دمی مردم چاردی بودیم ما چاردی ما تو قلعه قبرکنی میکردیم قبرکنی میکردیم مگم دیدیم که هم 100 ساله یک قبر کندیم بیادر جان که 3 تا مردم در یک قبر بود قبر را کندیم که مرده منتظر ساخت نفرش آمد که بیا بیادر مرده در راست
که بیادر این آمد که دیدیم قبرش کنده نمیشد. رب العالمین گفت یک صحبت دگام کنیم خیره قربانه چم جانم هستی وقت میشه سر در دوزخ در جنت رفت کافر خوبیز خداوند جلو دوزخ جایش کرده. مسلمان اگه گفت چرا من در سر شانای سوار هستم؟ گفت من از مخلان مخلین بودم. کافر سالا در سر مخل در سر شانای سوار است. تو آدم های سخیر خداوند بخشیده. ما سالا دیدیم دعاگوی تان هستیم. دیگه این قبر میکنیم خیلی 1 ساعت 2 ساعت میزدیم قبر از کنده نمیشه. باز از ملام پرسان میکرد از مبارستش که چی گپ بود بیادر چی بود؟ گفت والا یکم داره مخل بود. مضر بود. ما شما باید یک دعاگوی داشته باشیم پسر خود که بگوییم یک پسر دعاگوی داشته باشیم که خداوند ببخشه پدر مادر ما. پیام داشت مفهوم داشت. قربان چم جانم است. تشکر. قربان سر چم. با عزت باشی بخیر باشی. این طرف میرم گپای مانده اونجا یک تعداد کساس ما باید اونها را بشیم. بیادر تو باش که راه مقد جمپ و جول داره. کی از داخل دیگه؟ کسی نیست؟ قرار است انشالله؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بخیر باشی. تو باش اول معرفی شیم نام تو بگو بیادر. نام مطیب است یک تن از کارمنده کابل برشنا. خدا کمن نکنه بیادر. اون چه برج برق نشته نیست که تا این برج ازم قوارش معلوم میشه که برج است. کدام رنگ مشخص مچم داره نداره خو همیشه هم تو که میفهمی میبینی که برج است. اون من امیر رقم رنگش است اون من امیر رقم است نه؟ ما متوجه نشدیم من تو معلوم میشه که برج است. اون از اون یک چی داره بالی دروازه شاید من یک جای اما تو یک الماری شکل داره یک. خب این برج هم از سابق است نه اینجا؟ بسیار سابقه برج است بریا. تو میفهمی که چند سال شده؟ شاید 35 سال 36 سال. 35 سال 36 سال. این برج تنها اینمی سایه اما دوره برق میتا یا که ترانسفورمر از یکی از 800 کیوی است. 800 کیوی است فقط از این سایه تا قلعه نجارها این طرف تا بغل نمی شرکت شریخ بابا که است تا اینجا این برق رسانی میکنه. 800 کیوی است 800 خانه را برق رسانی میکنه. 800 خانه. حالا دمیشه و روزو بدر میگنی برقا اینا رو باز گم ما دیگه طرف نره این خودم خنده گرفت. او بچه چند ساعت برق داره؟ خوش شوخی میکنه. او میخواه که تو را یک دقیقه خنده بتا. شو چند ساعت؟ شو 2 ساعت 3 ساعت؟ خب سمت دارلمان هستن یا؟ این حالا شاید کتی سمت فرق کنه دیگه. این برق این رقم است حفیظ جان که در طول 24 ساعت شرکت برشنا هر ساحه خود 12 ساعت برق میده. 12 ساعت برق میده. اینا در صورت میده که لاینای ما کدام عوارض نکنه رنگ ما برقای وارداتی کدام مشکل پیش نشه. و چند وقت پیشم در سالانگو نزدیک که لاین افتاده بود مردم 104 بی برقی بود. یعنی در 24 ساعت 12 ساعت برق داره. برق میده ولی کدام مشکل وقفه‌ای دیگه وقفه‌ای عوارض تکنیکی پیش نشه. یک چیز دیگه است کدام گپی هست این برق وارداتی که این برق ما 24 ساعت شب کدام خبر خوش کدام گپ شنیدگی هست این طرف و طرف که بگو که بدرم دل ما باغ شود دیگه برقه که ما 24 ساعت شود چقدر مزه کنیم. در بخش برق کارا بسیار زیاد روان است که بند برق باغداره است که 500 کیلوولت است کارا زیاد روان است ان شاء الله در ظرف 3-4 سال دیگه ان شاء الله میشه خوب خیر باشه رفیقارم سلام برسم سلام خوشحال شدم عزیزم با امان خدا با عزت بسیار زیاد تشکر با امان خدا. خب بیایم که بریم بخیر دیگه طرف حمام. خوش شدیم که شما رو دیدیم. حفیظ جان دیگه خوب است؟ شکر بخیر. شما خوب هستین؟ بخیر باشید. سالتان دیره. قربان. چی گرفتی در خلطه چیست؟ یک ذره میوه بود اینجا نفر مریض بود میوه. خب بدن مریض بود. هر چیزو در برو بابا. خیر بخیر. چطور هستی مانده نباشه؟ خوب است؟ جانک جور است؟ تو خوب هستی؟ آفرین نام خدا. ما یک تو برای چی میخونی؟ چی میخونی؟ نماز چقدر زیباست
کلید خوبی هاست، روزانه چشم ماست، ستون دین ماست. آفرین. نام خدا، نام خدا. تو چی میخوانی؟ من اکثر بخوانم. بخوان. و تو سعی کن. نه اوسوس طرف کامرا سکیج استاد چو اینجا. آفرین. یا کتا این تگا خدا تا بود. نه بخوان. گلها چقدر زیباست، در زمین رس نکنند. آفرین. در زمین شکوفه میکنند. نام خدا. شکوفه هایشان زیاد خوب است. و زیاد شکوفه هستند. بوی خوبش میتن. بویایشان خوب است. مردم ها میاین بوی میکنند. آفرین. مردم ها خوش میشن. از ها گل میگیرند. میبرند در خانه خود. هر وقت گلکاری میکنند. در اونجا میمانند. بویشان میکنند. خلاص شد. آفرین. نام خدا. تو چی میخوانی برای ما؟ چی میخوانی؟ نماز. بخوان. نماز زیباست. کلید خوب خواست. خیره باز تا دیگه دفعه آمدم یاد بگیری سعیز؟ آفرین. نام خدا. نام خدا چطور تو مقبولک سفیدک هستن ها؟ یک بای بای هم کنین برین دیگه. خداحافظ. برین او طرف کامرا بای بای کنین. خداحافظ. با مان خدا. خداحافظ. حمام دوی قلعه نجارها می قسمت. تقریبا 2 سال پیش من از اینجا گزارش تهیه کرده بودم. کدام تغییر را من نمیبینم، اما نمیفهم که حالا حمام فعال است یا نیست. کاکا مانده نباشی. امیسو میری؟ بله. بیا تو بریم چکر زده بریم. من ژورنالیست را بسیار دوست دارم. جان؟ کسایی که ژورنالیست هستن بسیار با او محبت دارم. بخیر. خوب هستی؟ یک چای بخور منطقه ما از بدر. درستی؟ قربان. چی خدمت کنیم؟ چی خدمت برای ما؟ خیر باشه. به خدا نگیره. سرفراز باشی. بسیار تشکر. کسایی که ژورنالیست خواندن گفتی ژورنالیسم خواندن ژورنالیست هستن. بله. دوستشان دارم گفتی. دوستشان دارم. چرا که اولین بار با ژورنالیست دوست شدم در زندگی. دوست ژورنالیست بودم، با ژورنالیست همکار شدم. نام خدا. کارهای ژورنالیستی که انجام دادیم تا بال خاطرات زندگی ماست. بسیار ارزشمند و افتخار میکنم که انسانهایی که ژورنالیست هستند چقدر در جستجوی حقایق هستند. لذت میبرم از دیدار انسانهایی که در جستجوی آرزوها، اهداف و نیت‌های نیک انسانی دارم. مردم محبت به اونا دارم. ای قربانت شام. قربان گپکای شام از ما تعریف توصیف میکنی. خداوند خیرت بده. ما همیشه کوشش کردیم که یک چیز باشیم از طریق امیر رشته خود، همین مسلک خود. حداقل اگر 100% گفتن نتونستیم 1% هم اگر قبول کنن ما امور هم قبول داریم، ولی کوشش خدا کردیم. قابل افتخار هستیم. خیلی راضی هستیم از انسان‌های با احساس وطن خود. با عزت باشی. خودت هم یک وقت نبوده باشی ژورنالیست؟ نه، صرف همکار بودی. 49 سال قبل از فاکولته ساینس فارغ شدیم. رشته کیمیا. معلم بودم. بسیار خوب. استاد بزرگوار. 14-15 سال در تربیه معلم تدریس کردیم. استاد تربیه معلم بودم. بسیار عالی. متقاعد هستم فعلا، فقط آواره میگردم. لقمه نانی به خوردن ندارم. برادر حق ما داده شود. همین تقاضیه که ما را بتن که ما سرمایه های وطن افراد نسل جوان را تربیت کردیم، علم و دانش دادیم، اخلاق نیک اجتماعی برایشان دادیم، پرورش نیک برای افراد جامعه دادیم. امروز
محتاج لقمه نانی هستیم که نان ما را نمیدانم که کی گرفت کی میگیره، چرا حق ما ضایع میشه، تلف میشه. استاد بزرگوار، دستایت از بوسیدن است که تدریس کردی و در گذشته نسل‌های خوب به جامعه تقدیم کردی. با عزت باشی، سرفراز باشیم. سلامت باشیم. گپتان به جای بود. وظیفه ما اینمیست که پل باشیم، اینم گپایت برسه بشنون که تقاعدی تا نبتن. نمیتونین این موضوع را برسونین، چرا که شرایط تفاوت داره. نه این موضوع امی لحظه دیدن شنیدن، تقاعد چیزی هست که حق هر کس هست کار کرده. این کدام موضوع نیست که نشر شوه نشوه. تنها خودت نه، بس صدها نفر دیگه تقاعدیش مانده. به هر حال استاد جان یک کار که خدا کنم، یک شماره تلفن خدا برای من در اون موتر سفید بده اونجا که استاد است. دیدی؟ چطور؟ شماره تلفن خدا برای من بده. بله. در کاغذ نوشته کو یا دموج قلم هم است، کتابچه هم است، دم موتر سفید. شماره تلفن. اما معذرت میخوایم. شماره تلفن نمیتونم. نمیتی؟ نه شماره تلفن به خاطر چی گفتم بته؟ فهمیدی؟ نه بیزار 5 سال 4 سال است که انتظار کشیدیم، امید موقت است. نه به خاطر چی من شماره تخواسته میره فهمیدی؟ بفرمایید بگوین هدفتانه که شماره تلفن از من خواستین. اگر بتانم در زندگی کمکت کنم. گوش کن، من زمستان سال گذشته از گراش ایران به شیراز می رفتم. یک جوانی پیدا شد گفت چند پول نیاز داری؟ 100 میلیون، 200 میلیون، 500 میلیون، بگو که من برات بدم. من گفتم که من اما قدر پولی دارم که از گراش به شیراز برسم، هیچ نیازی ندارم. تشکر از همکاری شما در پولی که پیشنهاد کردین. من در وقتی که سفر میکنم انسانهای نیک ملاقات میکنم که چه قسم انسانها در جامعه وجود داره که دارای احساس نیک هستند، انسان دوست هستند، محبت با انسانها دارند. من اون قسم انسانها را ملاقات میکنم. چند لغاتی را مطالعه میکردم. گفت چرا این میخوانی؟ اینجا ضرورت نیست. گفتم مادم میخوایم در سرزمین‌های سفر کنم که انسان‌های نیک ملاقات کنم. با انگلیسی صحبت کردم امروز. بعدا قربان استاد من گرفتم کاملا همو آفرین به شهامت و غیرت شما. تشکر. مگر من ایره میگم که یعنی چون شما خدمت به مردم خود کردین، خدمت به وطن کردین، تدریس کردین، اگر کوچکترین کمک را من بتانم به او خاطر گفتم یک ارتباط باشه که با شما داشته باشم. هدف من این بوده. کاملا تشکر. زنده باشین. گفتین که 500 میلیون قبول نکردم. 500 میلیون بگو قبول نکردم، بگو تو خیلی چیز نیستی دیگه. همیال گپت به مامی از دیگه. نه قابل افتخار هستی که احساس داری. ما احساست درک میکنیم. با عزت باشی. اون نفر برای جواب به انگلیسی گفتم که من در جستجوی انسانهای صادق هستم. به مثل خودت کم پیدا میشه. زنده و سلامت. تاج سر هستی، تاج سر. تشکر. زنده و سلامت. سرفراز باشی. خوشحال شدم. آرام و سلامت باشی. با عزت باشی. محبت دارم با ژورنالیست های وطن. سرفراز باشی. قابل افتخار هستی. با عزت باشی. همچنان. قربان سرت استاد جان. با عزت باشی. با مان خدا. با مان خدا. من تا یک چیز هست که شاید اولین کسی بوده. اما ترس که قبول نمیکنه که از طرف دیگه کمک شوه. اما ترس بچه من اشتباه نگفتم. شاید در طول چند ساله که ما وزیر بچه بر خاطر تهیه گزارش میم شاید اولین نفر بوده. خب بیایم که من یک دو قدم دیگه بزنیم. فرصت گزارش هم تمام است. یک خداحافظی خواد کردم. اینمی قسمت که حمام یک تصویر داشته باشیم. این همی راگه که هست که به خود حمام دوی. السلام علیکم. خیر است.
بسیار خوش خلاص آمدید انشالله. در خیرخانه. سلامت باشید. صحتان خوب است. شما خوب هستید؟ بخیر هستید. همگی ما شما را می‌بینیم. جان جور سلامت دیدمتان زمستان بخیر سپری برفا و خنکا و شکر است. تا به این لحظه 1000 بار شکر و از این به بعدش هم 1000. خدا میره. خدا میفهمه. چیزی می‌بینیم پروگرام‌های تلویزیون بسیار خوش میشه. سرفراز باشین. قربان قدم‌هایتان که از اونجا پیش ما اومدین کوچک نوازی کردین دیگه. خواهش میکنم. میگه پنیش. چاشت میمان ما. با عزت باشید. در این منطقه زندگی. همین حمام فعال است نیست؟ بله فعال. چیزیش مانده؟ مانده کل چیزی مانده. مانده. شاید که نمانده باشه. نه مانده. خب حالا سیستم سابق شده کدام تغییر آوردنش؟ نه اونم سیستم. مردمایش هم سابق است. مردمایش هم مسابقه. حالا اینا اگه بگیم سابق چند بود یک نفر حال چند شده خب من نمیفهم سابق چند بود؟ چیزش پیسه هم 30 روپه بود. حال چند شده؟ حال 50 روپه. او یک 20 روپه خدای قیمتی ها بلند میره دیگه. میره زغال هم قیمت است. هوای شام هم تو. در اینی بی برقی ها دیگه باز امام مونه. بیخی زیاد ها بی برقی خب بیخی زیاد. باز خوب است دیگه خب تا 100 روپه اوست مصرف شه 50 روپه. 50 روپه دمیجا حالا خب بلند منزلا شکر زیاد شده. دیگه مردم ها خود به حمام ضرورت ندارن دیگه کلش بایلر داره در تشنابای خود دیگه حمام میکنن دیگه یکم مردم های دریورها یکم غیره و میره میان سرفراز باشین. دیر وقت بعد آمدین در این منطقه اگر گپ پیامی هست بگوین در خدمت است. تشکر هیچ چیزی نداره. سرفراز باشین. جان جورت صحت کامله. با شما یک جای. صحت کامله. چاش کتم امیری اون مخانه شیشه سبز است مخانه. خدا کمتان نکنه. این بلاک ها کرایی است گروی است. کرایی آمد گروی آمد. خب ارزان قیمت. والا اگر راست پرسان کنید قیمت است. قیمت است. سه اتاقه چند کرایش؟ سه اتاقه در باز یا 15000 متر، باز یا 16000 متر، باز یا 12000 متر. قیمت است. قیمت. گروی خوب بخیر. گروی خوب بخیر دیگه 30000. خریدش دیگه 60000 70000 روپیه. سرفراز باشی. بیا با خدا چاشت میمان ما شو والا خوش میشم. بزرگی خدا نشان میدم. بسیار تشکر. نوش خوش جان. شدم. نوش جان. خوش شدم. بخیر باشید. با من خدا. خب اگر ما نزدیکتر برم بعضی موضوعات هست باشه امام دوی قلعه نجارها را برای روایت تصویر ببینین. فرصت ما تمام است. من باید خداحافظی بکنم اما یک تعداد رفیقا نم تو طرف مسائل دارن نم یک قدم میمونن و باز یک قدم لیورس میکنن ها. بیاین در پالی ما بیاین که یک جای خداحافظی بکنیم ما شما مانده نباشید. خوب هستی؟ صحت خوب است؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ شما خوب هستی؟ آقا چطور خود دیدم نه ندیدم مگم جور هستی؟ بخیر هستی؟ شما خوب هستی؟ چرا حالا تو چای مای نخوردی؟ نان نخوردی؟ یعنی تو گرفتی و روزه داری؟ من میگم که رقم شیمه عدالت نمانده. حالا خود روزه گرفتی خدا قبول کنه ما اصلی ها را بگی که در کدام گپ دیگه نشه. من امروز به خاطر 15 شعبان می تازه خاطر روزه گرفتم. خدا قبول کنه. چیزی به گپ گفتن است؟ نه خیلی خوشحال شدم. برای خداحافظ. با امان خدا. با امان خدا. اینم قبول گپ های از با امان خدا. با امان خدا. خداحافظ. کمی و کاستی را به بزرگواریتان ببخشین. این بود گزارش ما از ساحه حمام دوی قلعه نجارهای خیرخانه. یک چند تا تصویر که ببینین دیگه باز گپ حل است. همونطور است تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.